درود، وقتتون بخیر. امروز شنبه 23 نوامبر، 3 آذر در خدمتتون هستم. بریم تحلیل بیت کوین رو بگیریم، ببینیم امروز میتونه بیت کوین چه حرکتی واسه ما داشته باشه. بخوام چارت هفتگی بیت کوین رو یه نگاهی بندازم، 100,000 خب منطقه روانی خیلی زیادیه، یعنی همه منتظر اینن که بیت کوین بشه 100,000. این حالا 100,000 شدنش هم لازمه اینه که حالا نوسان بزنه، حالا لیکوید بخواد بکنه، بخواد اذیت کنه، پایین و بالا بزنه و حالا اذیت‌های خاص خودش داره. فعلا من بخوام تکنیکالی چارت واسهتون تحلیل کنم، اینه که ADX داره حجم میخوره، به مرور زمان داره حجمش زیاد میشه. کندل ها کندل های سودی و پرقدرتی هن. حتی این ناحیه هم که حالا یک روز و 18 ساعت دیگه میخواد بشکنه، اگه همینجوری بشکنه شکست پرقدرتیه. خطوط هم همراه کندلا دارن حرکت میکنن، شیبشون رو دارن، چینش و کار سودی خودشون رو دارن، فاصله شون مناسبه. اسپن A اسپن B هم دهانشون حالا آنچنان بزرگ نیست، کوچیکه و روند قبلی هم رنجش رو زده، آماده حالا یه پرتابی به سمت 100,000 تا که دیگه فاصله ای هم نیست، حالا یه پرتابی به سمت 100,000 تا حالا نواحی بالاترش رو میتونیم انتظار داشته باشیم. این خطوط عمودی ما خطوط تحلیل زمانیه که توی تایم پایینتر واسه ما اعتبار داره. الان اینجا چیزی ها نمیبینیم. روزانه بیت کوین رو بخوام واسهتون تحلیل کنم، هم شکلی اجزا رو داریم میبینیم. کندلا دارن حمایت میشن از خطوط، فاصله گرفتن. کندلا از کیجنسن 63 و 93 فاصله گرفتن، از ابر هم یه فاصله رو دارن. کندلا این خط هفتگی ما رو شکستن رو به بالا، ولی متاسفانه هیچ کدوم از خطوط حالا اون لحظه‌ای که این شکست انجام شده و الان نه حالا این گارد سعودی ها دارن، نه قصد حالا شکستن دارن، چون فلت شدن. حالا ممکنه یه ساعت دیگه یه حرکت پامپی زده شه و اینا گارد سعودیشون رو بگیرن، ولی الان فعلا قصد شکستن رو به من نشون نمیدن. پس این میتونه حالا یا اصلاح یا برگشت باشه، این مثلا یا اصلاح به اینجا و حرکت سعودی، یا حالا پایین ترش هم میتونیم در نظر داشته باشیم. پس فعلا روزانه واسه من چیزی که داره میگه اینه که ما یه حرکت سعودی داشتیم، پرقدرت بوده، رسیدیم به یه مقاومت، یکم اونجا رنج زدیم، پرقدرت شکستیمش. الان حالا یکم استاپ شدیم، وایسادیم، منتظریم که ببینیم چه واکنشی میخوایم نشون بدیم. میتونه به این دلیل هم باشه که حالا شنبه یک شنبه است و نوسانمون ممکنه کمتر باشه، ولی تو این چند وقت اگه دقت کرده باشید ما شنبه یک شنبه هم نوسانهای خوبی روی بیت کوین داشتیم. من بخوام برم ADX رو نگاه کنم ببینم مثلا اینجا میتونه یه سقف باشه که تقریبا رسیده، پس میتونه یه اصلاحی رو داشته باشه. 4 ساعته رو نگاه بخوایم بندازیم، همه چیز سعودی بوده. اینجا خب بیشتر واسه ما واضح تره، رسیده به یه مقاومت، چند بار دوبار تقریبا شادو زده، یکم رنج زده، منتظر مونده کندلا بهش برسن، اون شماتیک ایشیموکو تکمیل بشه، بعدن شکستش انجام داده و همراهی کردن. الان اینجا ما داریم میبینیم که جونی واسه بالا رفتن ندارن کندلا، و از طرف دیگه ای هم ADX حالا داره رو به پایین حرکت میکنه. من اینو بذارم اینجا فعلا. ADX رو به پایین حرکت میکنه و تقریبا ابر هم یه حالت 0 درجه یا به خودش دیده. پس چیزی که انتظار دارم واسه 4 ساعت بیت کوین هم اینجوریه که اگه حمایت نشن کندلا از تنکانسن، کیجنسن یا حالا سقف هفتگیمون، اگه مثلا حالا بیان به این لبلا برخورد کنن، میتونن بشکنن و رو به پایین حرکت کنن. اگه نه حالا از یکی از این لبلا حمایت شن، میتونن رو به بالا حرکتشون رو داشته باشن. 4 ساعت هم همون دیده یک روزه رو بهمون میده. خیلی نمیشه مثلا گفت که حرکت پامپی داره، چون حرکت هیجانی گرفتنشون سخته. امروز رو بخوام نگاه بندازم ببینم مثلا امروز تو روزانه مثلا چه انتظاری داریم. بعد از خب این کندل بزرگ ما اینجا یه استراحت کردیم، اینجا هم مثلا میشه استراحت باشه، میتونم رو پایین باشه، اگه نه میتونه حرکت بالایش هم داشته باشه. من نمیتونم پیش بینی کنم، فقط میتونم بگم چون حالا دیروز اینجوری بوده، امروز هم شنبه است و ممکنه نوسان کم باشه، یا حالا دوجی باشه یا دوجی قرمز رنگ رو به پایین به این صورت باشه. من هیکنشی هم بخوام نگاه بندازم، تو هیکنشی هم به همین صورته، یعنی اینجا یکم روند استاپ شده بوده، کندلا شکلشون و ظاهرشون رو حالا کوچیک‌تر کرده بودن. الان اون کندل ایدال ما فعلا میتونم بگم نیست، یعنی اینجا که حالا خط قرمز من هست، من یه بار اینو پاک کنم، اینجا شادو خیلی زیاد شده، پس کندل ایدال ما نیست. اینجا کندل ایدال ما بوده توی حالا هیکنشی، ولی تو کندل استیک نبوده. اینجا هم فعلا 17 ساعت دیگه کندل قرار بسته شه، هنوز کندل ایدال ما نیست، پس نمیشه تصمیم درستی گرفت چون هنوز زمان زیادی مونده.
الانم بخوام نگاه بندازم تو 4 ساعته با هیکل نشری، مثلا اینجاها، اینجا شادو زیاد شده، اینجا هم بادیا کوچیک شده. پس فعلا حالا 4 ساعته هم داره میگه که نه واسه صعود میخواد حالا حرکتی ها بزنه، نه واسه نزول. بعد دید مثلا کندل 1 ساعته امروز بسشه چجوری بسته میشه، میخواد چه حرکتی ها بزنه. من یه تایم برم پایینتر 2 ساعته هم بخوام نگاه کنم، اینجا میبینیم که تنکانسن چجوری صاف شده اومده زیر کندلا رو گرفته و داره حالا یه جور حمایتشون میکنه. اینجا کیجنسن هم داره میاد رو به بالا. اگه تنکانسن همینجوری فلت بمونه، اینا میتونن یه کراسی انجام بدن و از این کراسه کندلا عبور کنن و رو به پایین حرکتشون رو داشته باشن. پس اگه تنکانسن فلت بمونه و کراس انجام بشه، ما میتونیم انتظار ریزش رو داشته باشیم. حالا این ریزش منظورم اصلاح میتونه باشه، میتونیم انتظار ریزش رو داشته باشیم. اگه نه بیاد حالا بالا، اینجا یا کراس برابری انجام بدن رو به بالا بخوان حرکت کنن، یا حالا یه حرکت غیر دیگه یا بزنن. سنوکو آ، اسپن آ هم اینجا داره رو به بالا حرکت میکنه. این دو حالت رو بیشتر واسه ما رقم نمیزنه اگه اسپن بی فلت باشه. حالت اولش اینه که حالا بره بالا گنبدی شکل شه، رو به پایین با شیب زیاد حرکت کنه، بعد بیاد کراس انجام بده، یا نه بره بالا و به مرور اسپن بی هم رو به بالا حرکتش رو انجام بده. پس فعلا 2 ساعته 4 ساعته استاپیم، یعنی حالا نوسانی نداریم، فعلا وایسادیم تا یه ناحیه یا بشکنه یا به ناحیه یه حرکتی بزنه. 4 ساعت ها روزانه رو میشه دید اصلاحی گرفت، ولی نه واسه امروز، واسه حالا روزهای بعد. بریم 1 ساعته هم بخوایم یه نگاهی بندازیم. خب این اینجا هست، من این یکی رو پس پاک میکنم. 1 ساعته ما 2 تا اپ کشیده بودیم، یه دونه اپ بود بعد من کلونش کردم، الان داره اونجا نوسان انجام میده. این لول های دیروز ما بود که من گفتم اگه اینجا رو شکست واسه شورت، اگه اینجا رو شکست ریسکی واسه شورت، اگه اینجا رو شکست واسه لانگ. خب میبینیم که هیچ کدوم از این لول هایی که من بهتون دادم و نشکسته. یعنی حتی اینجایی هم که من گفتم ریسکی اگه بشکنه میتونید دنبال پوزیشن باشید، حتی اینجا هم نشکسته. الان چی داریم میبینیم؟ الان داریم میبینیم که کندلا اومدن ما بین خطوط، احتمال ریزش خیلی داره زیاد میشه. توی 1 ساعته اینجا مثلا میتونن کندلا بیان دیگه، چیزی هم نیست، اینجا بشکنن رو به پایین حرکتشون رو انجام بدن. فعلا مثل 4 ساعته 2 ساعته ما داریم میبینیم که استاپ شدن، داریم میبینیم که اینجا وایس دادن، ولی این وایس دادن موقتیه، یعنی ممکن حالا تا عصر یا شب یه حرکتی ما داشته باشیم. اگه حالا بازارم بخواد که حرکت انجام بده، ما میتونیم انتظار حرکت رو داشته باشیم. فعلا وایساده، یعنی الان که تقریبا ساعت 10:30 هست وایساده و نمیخواد حرکتش رو انجام بده، چون ما بین این خطوطه، ولی کلیات سعودی ها، کلیات فعلا هنوز سعودیه. ما به اون درجه نرسیدیم که بگیم نزولی شده، فعلا سعودی ولی استاپ شده. حالا نمیتونیم داده آنچنانی ازش بگیریم. من اینم پاک کنم. اینجا جایی بود که اینجا رین زده بود و با تحلیل زمانی ما به این چیزا رسیدیم. پس فعلا 1 ساعت استاپ شده، رفته ما بین کندلات. بعد ببینیم که میخواد رو به بالا بشکنه از اینجا بره، یا رو به پایین بشکنه و اصلاح انجام بده. من برم 15 دقیقه اول پیوت پوینت ها روشن کنم، بعد برم 15 دقیقه لول های پیوت پوینتمون رو آپدیت کنم. لول های دیروزمون هنوز پابرجاست چون نشکسته، پس لول های پیوت پوینتمون هنوز بخش لول های تارگت هایی که حالا ورود می‌خواستیم انجام بدیم هنوز پابرجاست. یکم حالا یه تغییری رو توش انجام میدم واسه ریسک کار. من شورت هم میدم واسه کسی که حالا دوست داره اقدام به پوزیشن شورت انجام بده، وگرنه ریسکش خیلی بالاتره، مخصوصا تو این بازار سعودی. البته اگه نشانه بهمون بده ریسکش هم کمتر میشه، چون الان نشانه نداریم، پس قاعدتا یکم ریسک کار رو بالاتر میبره. واسه لانگ من بخوام اینجا رو در نظر بگیرم، میشه اینجاها واسه لانگ دنبال موقعیت بود. واسه شورت هم اینجا یا مثلا اینجاها میخوام بذارم این زیر، ولی حس میکنم دیر باشه. نیم ساعته رو بخوام یه نگاه بندازم، نه دیر نیست، بهترش همینجاست، اینجا بهترینشه. پس واسه لانگ بعد از اینجا میتونید اقدام کنید. واسه شورت هم بعد از اینجا ریسکیش خط زرد با لول های پیوت پوینتی ما که واسهتون روی چارت نشون دادم. فعلا نیم ساعته اینه که اپ به 0 درجه رسیده، پس ما نوسان نداریم، اپ صاف شده. چیزی که میتونیم ببینیم اینه که کندل ها تو نیم ساعته خلاف 1 ساعتن، یعنی 1 ساعت سعودی ما بینن، نیم ساعت نزولی ما بینن. اگه بخوان نزولی حرکتشون رو انجام بدن، از اینجاها میتونن راحت رد شن و حرکت نزولیشون رو شکل بدن. پس دقیقه همون مثلا 1 ساعت هست، ولی برعکسش.
15 دقیقه هم کندلا وارد اپ شدن. من وقتی وارد اپ میشن دیتای آنچنانی نمیگیرم، باید صبر کنیم تا از اپ خارج شن تا یه حالا سمتی به خودشون ببینن. اگه بخواد از اینجا میتونه رد شه، مشکلی نداره. پایینم مشکلی واسه رد شدنش نیست چون هنوز نشکسته که مثلا خلاف جهتی چیزی شکل بده. پس این شد تحلیل بیت کوین واسه حالا 15 دقیقه. میبینیم کراس نزولی ولی کندلا بالای کراس نزولی هن. اینجا حتی 63 کراس سودی هم انجام داده. تناقض خیلی زیاده، من داده آنچنانی نمیگیرم. ADX هم آخه حجم نداره. پس 15 دقیقه تحلیل پذیر نیست واسه من. نیم ساعت هم تحلیل کردم واسهتون. این شد تحلیل بیت کوین. خلاصه حالا از اینکه شنبه میتونیم چه انتظاری داشته باشیم. نیم ساعته و یه ساعته دامیننس بیتا داریم میبینیم که بعد از اینکه حالا 62% و واسه ما میخواست تاچ کنه با یه شیب خیلی زیادی رو به پایین داره حرکت میکنه. پس الان میشه دنبال موقعیت بهتر روی آلت کوینا بود. آلت کوینا الان موقعیت خیلی بهتری رو میدن با این ریزش، حتی از دیروز تا حالا دارن موقعیت بهتری رو بهمون میدن. دامیننس تتر هم بخوایم یه نگاهی بندازیم، داریم میبینیم که هنوز دامیننس تتر هم ریزشیه، پس فرقی نکرده واسه ما، هنوز ریزش قویشه داره انجام میده واسه ما. این شد از تحلیل بیت کوین. امیدوارم واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون اومد میتونید لایک کنید، سابسکرایب کنید. اگه نظری انتقاد چیزی داریم توی کامنت ها واسه من بنویسین. اگه دوست دارین کوینی هم واسه بولران واسهتون تحلیل کنم با ایچیموکو میتونید توی کامنت ها بنویسین، من حتما جواب میدم و توی ویدیو اگه نیاز بود توی ویدیو واسهتون تحلیل میکنم. اگه نه توی کانال تلگرامی واسهتون میذارم. اگه هم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونین دیسلایک کنید. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.